بنابراین این که من یک مسیر درست رفتم، کار درست رفتم، حرفه درست رفتم، صرف زمان اشتباه ارزیابی اون کار رو ول بکنم و بذارم کنار و اون مسیر رو دیگه ادامه ندم غلطه. و اگر هم یک چیز رو دارید به مدت طولانی انجام میدید و نتیجه ازش نمیبینید، یعنی باید تکلیفش رو معلوم بکنید تو زندگیتون. اشتباه میکنید ادامه میدید. پس ثمره کار بزرگ زحمت بزرگه، تلاش بزرگه، عمر طولانی زمان زیاده. ناامید نشده اگر نتیجه کارش رو ندیده، اگر سختی دیده، نامهربانی دیده، نامردی دیده، صحبت بدی دیده، زود قضاوت کردنی دیده، شونه خالی نکرده. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتونم لذت ببرید. بریم سراغ یکی از قوانین زیبای طبیعت به نام ثمره و نتیجه و راجع به این موضوع زیبا با پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روز و شما نازنینان صحبت بکنیم تا از طبیعت بیاموزیم. این فصل به این موضوع میپردازه که ثمره یک گیاه در طبیعت به صورت زمانبندی شده دقیق میسر نیست. یعنی چی؟ چی شد این جمله بندی؟ یعنی اینکه من رفتم تلاش کردم یک گیاهی رو، یک درختی رو کاشتم، نگهداری کردم، محافظت کردم، تمام نیازهاش رو برآورده کردم. فصول قبلی چی بود؟ هرسش کردم، نخ و پونز براش گذاشتم، مواظبت کردم تا به ثمره برسه، تا به باروری برسه، میوه های زیبا بده. این که دقیقاً چه زمانی این بهترین زمانیه که من نتیجه تلاش و نتیجه این همه کارهایی که مطابق اصول زندگی انجام دادن رو میبینم میسر نیست. حدودش رو میتونیم بگیم تقریباً در بهار فصل کاشته، تقریباً در زمستان فصل برداشته، در تابستان فصل برداشته این چیزه، پاییز فصل برداشته این محصوله. اما این که ما بگیم در 20 آذر ساعت 8:43 وقت برداشت میسر نیست، با اینکه کشاورزای نازنین نسل زیبا رو میدونن که باید باز هم حواسمون باشه. حدودش معلومه اما دقیق معلوم نیست. خیلی وقتا خیلی کارهایی که انجام میدیم برای به ثمر رسیدن و به نتیجه رسیدن زمان میخواد. تو طبیعت هم صادقه. پس من یه تلاشی کردم، یه کاری انجام دادم، میگم آقا طبق روال و عادت باید پاییز امسال به بهره‌وری برسه. چرا؟ چون عمده کارها رو انجام دادم، چندین سال طول کشیده. اما باز دقیق نمیتونم بگم آقا 20 آذر، 22 آذر یا 23 آذره. میریم سال پیش رو نگاه میکنیم، میگیم آقا رشد بازار بورس 7-8 بود، رشد بازار بورس سال قبلش 15-8 بود، سال قبلش 10-8 بود. اما نمیتونیم بگیم در سال 403 404 چه روزیه. ولی میتونیم بگیم احتمال اینکه در آبان رشد بازار سرمایه شروع بشه، احتمال اینکه بازار در مرداد وارد اصلاح بشه، اینا رو میتونیم بگیم زمان دقیقش. اما اگه من از صفر بخوام شروع بکنم این کار رو، اصلاً و ابداً نمیتوانم بگم. چرا؟ چون توی طبیعت ما درخت پرتقال رو میدونیم از دانه کاشتن تا به مرحله باروری رسیدن 5 سال طول میکشه. من نمیدونم درخت بامبو هم که 5 سال زیر خاکم و هیچ ثمره و نتیجه‌ای نشون نخواهم داد و رأس 5 سال که میگذره به یک مرتبه چنان رشدی میکنم که آقام ندیده بود، یا نه درخت سیبم که سر 4 سال به بهره‌وری میرسم. پس ما تو طبیعت میتوانیم پیدا بکنیم که کدوم گیاه، کدوم میوه، کدوم درخت چه زمانی از کاشت تا برداشتش زمان میبره. اما من نمیدونم که من شبیه کدوم یک از اینها. قطعا من اشرف مخلوقاتم. من میتوانم دستاورد بزرگتری نسبت به دستاورد یک درخت میوه داشته باشم. کما اینکه اگر درخت میوه رو به من کشاورزی که دانا، توانا و مهارتش رو دارم بسپرن،
در قالب تعداد بزرگی که به نام باغ مینامیم قطعاً بهره‌وری و کیفیت محصول بهتری میتونم ایجاد بکنم. پس من به عنوان یک انسان اگر بخواهم نتیجه و ثمره زندگیم یک چیز بسیار ارزشمندتر باشه، هرچی این کار بزرگتر باشه، زمانی که باید صرف بکنم به اون مرحله برسم بیشتر. یه روزی ما تو شرکت نشسته بودیم، با مدیر عامل هم داشتیم صحبت میکردیم، گفتیم که آقای دکتر عباسی، دکتر عباسی گفت آقای دکتر خسروانی، من موقع دکتر نبودم، الکی میگفت، دانشجو بودم. آقای دکتر خسروانی شما الان چقدر میارزی؟ شما الان چند ساعت کار طول میکشه که به اینو باید منتقل بکنی به یک شخصی بذاری سر جای خودت؟ یه لحظه به من تلنگر خورد. گفتم چرا دکتر، چی شده مگه؟ کاری کردیم، خطایی کردیم. گفتم میخوام تو رو وردارم از این پست بذارم یه جای بهتر. گفت اینو چند وقت طول میکشه اینو تو به یاد بدی به یکی دیگه؟ اصلا شوکه شدم این سوال از من پرسید. فکر کردم گفتم آقا آدم زریپوشی معمولی یه ذره بالا باشه من اینو 3 ماهه راه میندازم. گفت پس کاری که تو بلدی یکی میتونه بیاد 3 ماهه یک لیسانس حسابداری انجام بده بذاری جای خودت. گفتم لیسانس با سواد یا فوق لیسانس من میتونم این کارو برای شما انجام بدم. گفت باشه پس ما شروع میکنیم فرآیند استخدام شما 3 ماه دیگه 4 ماه دیگه این کار انجام بده و شما 4 ماه دیگه باید بری فلان جا بشی مدیر مالی فلان هلدینگ بری. گفتم باشه. اومدم خونه به این موضوع فکر کردم که چرا من کاری که دارم انجام میدم و باید طی 3 ماه منتقل کنم. یکی از نقاط مهم تحول تو زندگی من همون دیالوگ بود. گفتم من به جایگاه و به شرایطی خواهم رسید که اگر بخواهم اون کاری که انجام میدم و اون دانشی که میخوام انجام بدم به کسی منتقل بکنم سالها طول بکشه. و من از اون تاریخ تا به امروز این کار رو انجام دادم. الان ملاحظه میکنید 4 سال مجموع آموزشی روز داره آموزش میده. هنوز در سمیناری که دیروز برگزار کردیم میگفتن آقا صورت جریان وجه نقدی که تو مستر آموزش شدی هیچ دوره آموزش بنیادی در طول کشور نیست. حتی دوره آموزش قبلیت هم که گذاشته بودی نبود. ببین پس ما میتونیم صراحتاً این نتیجه گیری رو بکنیم که مجموع آموزشی روزی مجموعه‌ای که هنوز نمیتونه بگه انتهای علمی که داشته رو همه رو اومده آموزش داده. پس من برای اینکه به این مرحله برسم 10 سال به بالا زحمت کشیدم. وقتی من با یک فردی در دوران نوجوانیم آشنا شده بودم میخواستم از خودم بگم و ابتدای آشناییم بود، تمام صحبتام در عرض نیم ساعت تموم میشد. الان نان استاپ همین الان 50 دقیقه لایو گذاشتم و دوست داشتم تا شب راجع به موضوعات جدید صحبت بکنم. پس این که من ثمره زندگیم چی هستش، نتیجه زندگیم چی هستش، اینقدر که نتیجه گرا باشم باید در مسیرگرا باشم. چی در اومدستم؟ باید تلاش دائمی بکنم. نباید هی بگم که خیلی خوب سبد من مثبت شد ولش کن. نه، دائم باید آموزش ببینم سبد سهام بهتری داشته باشم. نباید بگم خب الان کارمون رو پیدا کردیم تسلط به کارمون داریم دیگه ولش کن، به نتیجه‌ای که می‌خواستیم دیگه رسیدیم بعد از 1 سال و 9 ماه. نه، دوباره باید آموزش ببینم، دوباره باید یاد بگیرم، دوباره باید توانایی و مهارتامو بیارم بالا. نباید بگم آقا چرا من 8 ماه میرم باشگاه بدنسازی چرا نتیجه نمیبینم ولش کنم. چرا ما مثلا 6 ماه داریم درجا میزنیم، 6 ساله چرا دارم درجا میزنم، 6 ساله چرا نتونستم رژیم غذاییم رو. نه، باز باید ادامه بدی. زمانبندی ارزیابی این که شما یه کاری رو داری درست انجام میدی یا اشتباه انجام میدی یا به نتیجه باید میرسید یا نتیجه نباید میرسید لزوما دست شما نیست و خیلی این کار حساسه. ولی در خصوص روابط عاطفی کشدار نباشه. اگر رابطه عاطفی مدت زمان طولانی سپری شده که معمولا انسان‌هایی که تخصص دارن میگن 500 ساعت رفتی اومدی و هنوز میگی من مثلا متوجه نشدم، یعنی یا تو متوجه نمیشی یا اون یه کاری کردی که متوجه نشی، این رابطه دیگه ادامه دادن نداره. این باید تکلیفش الان معلوم میشه.
در محل کارتون اگر 1 سال توی یه جا باشید و تکلیفتون معلوم نشه، یعنی به نظر من دیگه بیخودیه دیگه، از اون بیشتر موندم دیگه. 1 سال دیگه شما باید همه چی رو متوجه میشدی. اگه تکلیفت معلوم نشده یعنی اونجا محل کار مناسبی نیست. پس بنابراین دیگه تکلیف باید معلوم بشه. من مثلا رفتم تحقیق بکنم موبایل بگیرم، میگه 10 سال دارم تحقیق میکنم. بابا جان اصلا اپل جمع شد، تحقیق چی من سریع به نتیجه برسه. ولی وقتی که من دارم برای تخصصم میخونم، جراحی بخونم، 18 سال طول میکشه. تو 18 سال هر نادونی که هم کلاس من بوده و ترک تحصیل کرده رفته سر کار، ممکنه بیاد به من میگه تو داری اشتباه میکنی، ببین من خونه گرفتم، ببین من ماشین گرفتم، ببین من ازدواج کردم، ببین بچه دومم به دنیا آوردم، تو چیکار داری میکنی 18 سال داری درس میخونی؟ سال 19 و سال 20 چنان پیشرفتی میکنه که اونا تو اون 20 سال ندیدن. یه شخصی 10 سال تو بازار بورس سرمایه گذاری میکنه، سال 11 چنان برداشتی میکنه که 10 سال هر کسی تو هر کاری که بوده ندیده. مثالش مگه نیست؟ فباهنر 450 برابر رشد کرده. هر کس تازه سود سرمایه نه سود نقدی، هر کسی ادعا میکنه توی این دهه 90 تونسته سرمایه گذاری انجام بده، رشد بالاتر از 450 برابر، بسم الله. معدود زمین هایی تو شمال بودن که تونستن همچین رشدی داشته باشن، چه برسه بالاترش. بنابراین این که من یک مسیر درست رفتم، کار درست رفتم، حرفه درست رفتم، صرف زمان اشتباه ارزیابی اون کار رو ول بکنم و بذارم کنار و اون مسیر رو دیگه ادامه ندم، غلطه. خیلی این کار حساسه و اگر هم یک چیزو دارید به مدت طولانی انجام میدید و نتیجه ازش نمیبینید، یعنی باید تکلیفش رو معلوم میکنید تو زندگیتون. اشتباه میکنید ادامه میدید، خیلی اشتباه میکنید ادامه میدید. اون باید الان ثمره‌ش رو میدیدی، نتیجهش هم باید میدیدی. اگه نمیبینی داری اشتباه میکنی، اگه نه داری عجله میکنی باید بازم ادامه بدی. دقیقا مثل طبیعت. شما رفتی پرتقال کاشتی، پرتقال 5 ساله معلومه، تکلیفش مشخصه، شما دونه‌شو بکاری 5 سال دیگه به مرحله بهره وری میرسه. حالا 5 سال و 1 ماه و 1 روز و 2 ساعتش معلوم نیست، ولی 5 سالش معلومه که میشه 4 ماه و 11 ماه یا 5 سال و 2 ماه. نتیجه بخش باید باشه. ما میگیم آقا شما اگه مطابق دوره مستر سوساز بخونی، مستر فایس رو بخونی و طبق فعل معامله‌گری انجام بدی، شما در عرض 7 سال بازنشستگی رو تجربه میکنی. 250 نفر از بچه‌هایی که افتخار داشتیم در سال 99 خدمت رسانی کردیم، در سال 1403 رسما اعلام بازنشستگی کردن. جوونم هستن. میگه آقا من دیگه فارغ شدم، دیگه خیالم راحته. اون روز بهش گفتم عادی مثلا این سمار آقا ولمون کن تو رو خدا، ما اصلا این سمار رو خریدیم دیگه دستم نمیزن. بازنشستگی رو تجربه داره میکنه. اینی که مسیر دیگه تایمش میگیم آقا 7 سال. نمیتونیم بگیم که عزیزان دلم شما طبق متد ما در 45 سالگی بازنشستگی خسته نباشید، همین اجتماعی 30 سالگی بازنشست میکنه. پس تلاشی که میکنی باید ثمرش رو منطقی ببینی. ولی از اون ور کار بزرگ میخوای انجام بدی، زمان میخواد. معامله‌گر حرفه‌ای شدن تو بورس زمان میخواد. استاد شدن تو یک حرفه زمان میخواد. اینطوری نیستش که شما بیای مثلا با 40 ساعت 50 ساعت 500 ساعت آموزش بگی من شدم استاد. نه، عمر رو باید بذاری، از جسمت باید بذاری تا بشی استاد یک کار. من همیشه میگم من برادر کوچکتونم، خودم هم دانشجوام. خود دانشجو بودن لیاقت میخواد، خدا رو شکر داشته باشمش. ولی کسی که میگیم پروفسور ثقفی پدر علم حسابداری ایران، این واقعا پروفسور شده، این واقعا از خود گذشتگی کرده به اینجا رسیده. کتاب تئوری حسابداریشو بخونید لذت میبرید، سر کلاسش میشینید کیف میکنید. خدا رحمت کنه مرحوم حساس یگانه، وقتی میگیم پدر علم حسابرسی ایران، به معنای واقعی فلسفه حسابرسی نوشته، آدم لذت میبره، به انتهای یک علم رسیده، از جونش گذاشته برای اون علم. بنابراین این شکلی نیستش که ما نوجوان باشیم و جوان باشیم بتونیم بگیم آقا ما به مرحله استادی تو حرفه خودمون، تو شغل خودمون، تو حرفه خودمون رسیدیم. نه، اعتماد به سقفت زیاده، اصلا هم نرسیدی. بنابراین زمان میخواد کار بزرگ. این که من بتونم لایق باشم، این یک لیاقت. بتونم لایق باشم. خیلی از درختها خوش میشن، خیلی از درختها بارور نمیشن، خیلی از درختها فقط آفت میزنن، خیلی از درختها نمیتونن مثبت باشن و خیر برسونن تو این دنیا.
این یک درجه از لیاقته که من لایق باشم بتوانم در یک رشته حرفه‌ای استعداد و ذات خودم رو شناسایی بکنم و بتوانم فرد مفیدی برای جامعه خود باشم، بتوانم تأثیر مثبتی رو جامعه‌ام بذارم. این یک لیاقت افتخار خدمت رسانی. چه من تو حرفه‌ای که دارم، تخصصی که دارم، کالایی که عرضه میکنم، خدمتی که بتونم به اون مرحله برسم که خدمتگزار باشم. این یک افتخاره و برای رسیدن به مرحله خدمتگزاری زمان میخواد. ثمرش هم میبینی. باید با خدا باشی، باید خودت رو دوست داشته باشی، دیگران رو دوست داشته باشی، عاشق دیگران باشی. یکی از کارهای سختی که ما اینجا انجام میدیم بحث پشتیبانیه. محال شما نسبت به انسان‌ها احساس خوبی نداشته باشی و بتونی پشتیبان خوبی هم باشی. علت این که کسی دوره آموزشی میذاره و پشتیبانیش درجه یکتر از مجموع آموزشی روزنیست همینه. حسی که نسبت به سایر انسان‌ها داره با خلوصی که تو این مجموعه پیدا میشه نیست. شما وقتی نسبت به انسان‌ها احساس بسیار خوبی داشته باشی، نسبت به خودت احساس بسیار خوبی داشته باشی، میتونی پشتیبان درجه یکی بشی. با عشق پشتیبانی کنی، میتونی با گذشت باشی، میتونی مهربانی کنی، میتونی بگذری، میتونی بپذیری. اینا رو نداشته باشی نمیتونی. شما اگه دنیا رو به گونه‌ای ببینی که همه میخوان سر من کلاه بزنن، همه دروغ میگن، همه نمیدونم کلاشن، فلانن، قالتاقن، بهمانن، چه کلمه‌های بی‌تربیتی بلدی، نمیتونی پشتیبانی بکنی. همش میخوای بدبینی بکنی، همش میخوای نگرانی داشته باشی، همش میخوای تئوری توطئه تو ذهنت درست بکنی. بنابراین رسیدن به مرحله‌ای که لایق باشیم خدمت رسانی کنیم، قبلش پیش نیاز میخواد که من خالص باشم. همون موقعی که هماتیت رو میخوای بکنی به میلگرد، این یه مرحله نزدیک ذوب بودن رو تجربه کرده، خالص شده، از تو آتیش گرفته، تغییر کرده و الان داره ثمرش رو میبینه که تبدیل به میلگردی شده که رفته تو این دیوار که من میتونم با اطمینان وایسم طبقه هفتم خدمت شما خدمت رسانی کنم. پس اون سنگ هماتیت که رسیده به سنگ آهن، بعد شده آهن اسفنجی، بعد شده بلوم و بیلت، بعد شده میلگرد، این لایق بوده. یه سری سنگ هماتیت هست نمیرن انسان ها سراغش و این به این نتیجه، به این ثمره رسیده، پوستش کنده شده. 6 تا کارخونه هی شده مواد اولیه، شده محصول، مواد اولیه محصول، مواد اولیه محصول، تا به اون محله رسیده که من انسان ازش استفاده میکنم. این یک لیاقتی که به اون سنگ داده شده. پس من انسانم یک لیاقتی باید داشته باشم که بتونم به انسانهای دیگه خدمت بکنم. ثمره عمر من اگر میخواد خدمت رسانی بشه باید پیش نیازاش برآورده بشه. پیش نیازاش زمان میخواد. من زمان باید بذارم تا نسبت به سایر انسان‌ها دیدگاه مثبتی داشته باشم، دوستشون داشته باشم، باید خودم رو دوست داشته باشم، عزت نفسم باید درست بشه، باید انقدر لایق باشم که دانشجو باشم که تو حرفم، تو رشتم، تو کارم دائم مطالعه بکنم، هی بیام بالاتر، هی داناتر، آگاهتر بشم، بتونم در سطح بالاتری خدمت رسانی بکنم، بتونم با آپشن های بیشتری خدمت رسانی بکنم. اگه دقت بکنید هر چی میریم به روند تولید خودرو تو دنیا نگاه میکنیم، چی میبینیم؟ میبینیم آپشن. الان ماشین خودش میره پارک میکنه، خودش از پارک میاد بیرون، خودش از پارک میاد بیرون، چسبیدن بهش، خودش میاد بیرون، سوارمون میکنه، میره نون میگیره، باید کلا همسایه مناسب برامون انتخاب میکنه. بنابراین این ماشین آپشن داره. ماشینی که آپشنش زیاد باشه مطلوب ماست. چرا؟ چون داره به ما خدمت رسانی میکنه در زمینه‌های مختلف و انسان‌ها خوششون میاد از یک چیزی که خدمت بیشتری بهش میکنه و این یک لیاقت میخواد. پس ثمره کار بزرگ زحمت بزرگه، تلاش بزرگه، عمر طولانی زمان زیاده. پس ناامید نشید اگر دارید تلاش میکنید و هنوز به اون نتیجه‌ای که دوست داشتید نرسیدید. شما حتما یه کار بزرگی رو دارید انجام میدید. ناراحت نشید از اینکه هنوز تو زندگیتون به اون حدی که دوست داشتید نرسیدید. از مسیری که دارید طی میکنید ناامید نشید. با خدا باشید و ایمان داشته باشید.
یک مجموعه آموزشی که در زمینه بازار سرمایه آموزشش رو از مرداد 99 اوج بازار بورس شروع کرده باشه و در سال 1403 در آذر ماه به نقطه‌ای رسیده باشه که از اوج بازار بورس در سالی که بیشترین میزان ریسک‌های سیستماتیک و بیشترین میزان تنش و استرس رو تجربه کرده باشه، نه تنها سربلند باشه بلکه رکورد پذیرش دانشجو رو شکسته باشه، با خدا بوده. ایمان داشته نسبت به کاری که انجام میداده و نسبت به خدمتی که عرضه میکرده انقدر تلاش کرده، انقدر زحمت کشیده که مصر و مطمئن بوده که درسته. پس ناامید نشده اگر نتیجه کارش رو ندیده، اگر سختی دیده، نامهربانی دیده، نامردی دیده، صحبت بدی دیده، زود قضاوت کردنی دیده، شونه خالی نکرده. اگر برای خود شرکت، برای مدیران شرکت، برای مالکیت شرکت، برای دانشجویان شرکت، برای کسانی که افتخار نشه خدمتشون باشه، همه اینا رقبا و دوستان و نزدیکان و آشنایان از تمامی بزرگواران با ارسال پیامک، گلهای زیبا امروز هم نوشتم در دفتر خاطراتم و هر روز می نویسم که خدایا شکرت، خدایا شکرت. امیدوارم همیشه در تمام مراحل زیبای زندگیتون به هر آنچه که می خواهید که کار بزرگ، هدف بزرگ برسید. همیشه برای هر چیزی که می خواهید خودتون رو به اون سطح برسونید تا نتیجه و ثمرش رو ببینید. اگر هدف و کار بزرگ و رسالت و وظیفه بزرگی دارید براش بجنگید و بهش برسید. همیشه خوشحال باشید، با خدا باشید، پادشاهی کنید. ایمان قوی داشته باشید و امیدتون رو حفظ کنید. امیدهایی در زندگی شما میان که شما رو ناامید میکنن، اما امیدتون رو از دست ندید. امیدتون رو از انسانها به پروردگار منتقل کنید. خواستتون رو از انسانها به پروردگار منتقل کنید. از هیچ کسی هیچ چیزی نخواهید که تمام انسانها وسیله‌اند. فقط از خداوند بخواهید و شک نکنید انسانهای خوبی در زندگی شما قرار میگیرن که کمکتون میکنن به خواسته قلبیتون برسید. روی بنده و تمام پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روز به عنوان خواهر و برادر کوچکتون حساب بکنید تا شما رو به مرحله بهتری نسبت به گذشته خودتون برسونیم. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. بریم تا قانون بعدی. زیر سایه پروردگار هستی خوشحال و خندان و شاد باشید. عزیزمید. خدا نگهدار.